با درود به بینندگان عزیز تلویزیون ایران فردا و آنهایی که از طریق صدا ما را دنبال میکنن. دومین روزه براتون خبر و آن سوی خبر رو باز میگویم. گفتم که تحولاتی در جریان خبر تلویزیون هست، ولی طبیعتاً گاهی ضروری میشه که کسی که 40 سال برای شما خبر گفته بیاید و باز خبرگو او باشد. اما مطمئن باشید موقته. پنجره رو به خانه پدری فریاد میزنه، قاب و خاطره هست و برنامه‌های دیگری که براتون تهیه میکنم. آخرین خبرها از قطر حاکیش که آقای دکتر محمد جواد ظریف وزیر امور خارجه جمهوری اسلامی در پی گشت خلیج فارسش یا حاشیه خلیج فارس با امیر قطر شیخ تمیم ملاقات کرد. این امیر با امیر پیشین تفاوت‌های بسیار دارد. شاید همقد پدر باشد، اما حداقل از نظر وزن با هم تفاوت‌های بسیار دارد. مثل پدر نیز اونجور به قول اینا چالنجر نیست، به میان معرکه نمی‌رود. ظاهرا پول‌ها هنوز در کنترل پدره. نخست وزیر سابق اما که وزیر خارجه بود در لندن در گران‌ترین آپارتمانی که در این شهر موجوده، چشمانداز هایت پارک و این طرف نایس بریج و فروشگاه هرودز که متعلق به شرکت سرمایه گذاری قطره و ایشون سهمی دارن، در اونجا به دنیا می نگرن. آقای ظریف با آقای عطیه وزیر خارجه قطر نیز دیدار کرد. دیر سالی وزارت خارجه در اختیار خاندان امیری بود، اما این بار آقای عطیه که همیشه معاون وزیر خارجه بود، وزیر دولت شؤون الخارجیه، ولی این بار وزیر خارجه شد. انسان تحصیل کرده و بسیار خوش فکره. آقای ظریف پیغام آقای روحانی رئیس جمهوری اسلامی رو به امیر قطر تسلیم کرد و قبلا هم که دیدیم به کویت سفر کرد، به سلطان نشین عمان. سلطان عمان که نقشی ویژه در پیوند دوباره جمهوری اسلامی با ایالات متحده بازی کرد. اون سو در وطن بعد از حرفایی که آقای حسن روحانی در مصاحبه مفصل تلویزیونیش عنوان کرد، از ناکارآمدی دولت محمود احمدی نژاد و خزانه خالی و مشکلاتی که آن دولت برای دولت جانشین خود به جا گذاشته، آقای احمدی نژاد خواستار مناظره با آقای روحانی شد. آقای احمدی نژاد گفتند که خیلی بده که رئیس دولت نهم و دهم رو به این صورت مورد هجمه قرار بدن. احمدی نژاد در همین رابطه گفته بود تا به حال به خاطر مصالح سیاسی کشور و نظام سکوت کرده، اما فشار مردم انقدر زیاد است که سکوت رو جایز نمی‌داند و به خاطر تقاضاهای بیشمار مردم آماده یک مناظره کامل تلویزیونی با آقای روحانی است. جالب این است آقای اکبر ترکان مشاور اعظم رئیس جمهوری اسلامی با سابقه وزارت‌های متعدد از دفاع تا راه، ایشون گفته بود اگر احمدی نژاد راست بگوید و مدارک و دلایل و ارقامی ارائه کند که دقیق و صحیح باشد، او حتی حاضر به استعفا است. آقای احمدی نژاد آقای روحانی رو به سیاه نمایی متهم کرد و گفت که بله، این کارهایی که ایشون میکنه چندان در شأن یک رئیس جمهوری نیست، اما بانک مرکزی میگوید تورم 40%. حالا آقای احمدی نژاد میخواد سر این 6% جنجال را بیاندازد که در زمان من 34% بود، حالا 40%، اما نمیگوید که پی تمام این تورم ها در دولت او ریخته شد. جمعی از دانشجویان رو یادتونه که از سفارت انگلیس بالا رفتن، وارد شدن، غارت کردن، کار زشتی که خاطره حمله به سفارت آمریکا رو در یاد ماها زنده کرد، حداقل نسل ما و نسل پیش از ما و اون جوانترهایی که برای اون اشغالگری هورا کشیدن. سفارت انگلیس تعطیل شد، روابط قطع شد و بعد از کش و قوس‌های فراوانی که شاهدش بودیم، با روی کار آمدن حسن روحانی، دیدار آقای ویلیام هگ با همتای ایرانیش، گفتگوی
تلفنی آقای روحانی با نخست وزیر بریتانیا همه و همه باعث شد که دو کشور تصمیم بگیرن کاردار غیر مقیم تعیین بکنند. این کاردار غیر مقیم حالا تبدیل به مقیم خواهد شد به زودی و شاهد بازگشایی سفارت جمهوری اسلامی در لندن در محله کنزینگتون و سفارت بریتانیا در همون خیابان چرچیل سابق و البته سفارت زرگنده شاهدش خواهیم بود. آجی شارما که سابقه معاونت وزارت معاونت سفارت بریتانیا در تهران داشته حالا به عنوان کاردار موقت یا کاردار غیر مقیم به تهران میره. در این میان تهران میزبان دوست نزدیک ولی فقیه و سپاه پاسدارانه آقای نوری المالکی، نخست وزیر عراق، مردی که در داخل کشور همه از اون ناراضیان مگر جزئی از حزب الدعوه که در پیوند با او و سازمان اطلاعات سپاه و وزارت اطلاعات جمهوری اسلامی است. آقای مالکی در سفر دو روزش در رابطه با مسائل مربوط به سوریه، مسائل امنیتی در عراق، مینروبی شط العرب یا در موضوع مجاهدین خلق صحبت خواهد کرد، اما حرف و سخن اصلی بر سر انتخابات آینده عراق. دیگر هیچ کس مالکی را نمیخواهد، حتی مقتدی صدر و عمار حکیم، مردی که روزگاری در دستگاه آقای خامنه‌ای بسیار عزیز بود. حالا برای اینکه یه مقدار از حرفای منم شما خسته نشید، میریم به سراغ همکار و دوست نازنین و قدیمی محمد رضا شاهید که همه شما گزارش‌های دیدنی و شنیدنیش رو دوست دارید. با هم نگاه می‌کنیم. آقای فرانسوا نیکولو یک دیپلمات و سفیر سابق فرانسه در کشورهای مختلف است، از جمله در سال 2002 به مدت 4 سال در زمان آقای خاتمی سفیر فرانسه در ایران بود، به خصوص زمانی که آقای دومینیک دو ویلپن به همراه همتاهای خود آلمانی و بریتانیایی برای امضای تفاهم نامه اتمی به ایران آمدند، آقای فرانسوا نیکولو سفیر بود. او هم اکنون دوره مشورت و بازنشستگی خودش رو دنبال میکنه و تحلیلی داره در مورد تفاهم اخیر در ژنو که نکات بسیار جالبی داره. آقای نیکولو در مورد این تفاهم نامه میگوید: یک نکته اولیه در مورد این تفاهم که هر 6 ماه یک بار تمدید خواهد شد دست کم برای 1 سال ابدی نیست و در انتظار تفاهم کامل باید بود و دشواری این معاهده بعد از پایگاه فاردو، نتنز و عراق امروز میتوان با دلایل مثبتی به اون نگاه کرد. در ابتدا آقای نیکولو معتقد است که فشار و جدی بودن فرانسه از اون نظر مفید بود که این پرونده رو در زمینه‌ای پیش برد که کار رو برای آقای اوباما در برابر سختگیران در کنگره امریکا آسون کرد. آقای نیکولو در جای دیگر میگوید که بارها شنیده بودیم که ایران تا چند ماه دیگر قادر خواهد بود به بمب اتمی دست بیابه با غنی‌سازی‌های بالا و در همون ضابطه میشنیدیم که در چند ثانیه میشود با موشک باران کردن پایگاه‌های ایران جوابگوی این احتمال بود و خوشبختانه زندگی تصمیم و راه عاقلانه‌تری رو نشون داد. در این تفسیر می‌خوانیم که جدا از روسیه و چین که غایب اغلب این تحریم‌ها بودند، تحریم‌ها به خصوص توانست که جمهوری اسلامی را قانع به شنیدن و گفتگو بکنه. در این تحلیل می‌بینیم که به گفته آقای نیکولو ایران در حال حاضر می‌تواند حدود 1 میلیون بشکه نفت در روز صادر بکنه با قیمت هر بشکه 100 دلار و به گفته او دقیقاً همون رقمی رو به دست بیاره که 10 سال پیش با بشکه 50 دلار به دست می آورد. البته آقای نیکولو خیلی به این موضوع نمی پردازه، ولی کافی است که این دو رقم رو و به هدر رفتن 10 سال رو در این میان بهش دقت و نظر داشت. در جای دیگر از این تحلیل می خوانیم که اگر ایران به غنی سازی ادامه می داد و غرب به تحریم ها، هر دو به بنبست می رسیدن و در نتیجه می توانیم از تفاهم نامه اخیر که آقای نیکولو اون رو بسیار مثبت میدونه خوشحال باشیم.
نتیجه‌گیری کلی سفیر سابق فرانسه در ایران رو باید در این جمله دید که میگوید تاریخ رو نمی شود دوباره نوشت، اما اون چیزی که امروز به دست آمده چه برای جمهوری اسلامی ایران چه برای دولت‌های غربی صلح و امیدی است که در خاورمیانه وجود داره و در نتیجه از این پس گفتگوهایی که آقای حسن روحانی متعهد به اون هست و در تبلیغات انتخاباتی خودش هم به اون بارها اشاره کرده بود، بار دیگر زبان صلح، زبان گفتگوهای بین المللی برای همه دولت‌ها در این منطقه باشه. پاریس، تلویزیون ایران فردا. سپاسگزارم از محمد رضا شاهید و گزارش بسیار خوبش که ما را در جریان نگاه یکی از قطب‌های دیپلماسی فرانسه که با ایران هم در ارتباط گذاشت. و خب میدونید فهمیم سخنم یه مقاله نوشته بود راجع به استقبال نشریات آلمانی از این توافقنامه. همه خوشحالن، سایه یک جنگ شوم از منطقه دور شد و این رو باید به فال نیک گرفت. در تهران آقای احمد شفیعی یکی از دادستان انتظامی قضات گفته که بیش از 90 قاضی در 6 ماه گذشته کارشون به حال تعلیق در اومده، منتظر خدمت شدن به عنوان شکایت هایی که از اونا مطرح شده. 3121 شکایت از قضات و این بسیار تلخ و دردناک در جمهوری اسلامی. آقای یونسی هم که از جانب، خب یونسی رو که یادتون است، رئیس سازمان قضایی نیروهای مسلح و بعد وزیر اطلاعات و غیره، وقتی جلوی وزارتش رو گرفتن آقای روحانی ایشون رو انتخاب کرد به عنوان مشاورش در امور اقلیت‌ها و ایشون وعده هایی داد و حرفایی زد. گفت با تاکید بر اینکه رئیس جمهوری به اقوام و اقلیت‌های دینی وعده هایی داده اند و مصمم به اجرای این وعده ها هستند، گفت این موضوع از چنان اهمیتی برخوردار است که رئیس جمهوری در گزارش 100 روزه خود بارها، 2 بار حداقل، بر این حقوق شهروندی تاکید کرد. یونسی یادآور شد دکتر روحانی وعده داده بودند که منشور حقوق شهروندی را تدوین کنند و در معرض قضاوت عموم قرار دهند که بعد از تکمیل به مجلس فرستاده بشه. دستیار ویژه رئیس جمهوری در پایان از همه اقوام ایرانی و اقلیت‌های مذهبی و قومی به ویژه نخبگان خواست که در خصوص منشور حقوق شهروندی فعالانه برخورد کنند. امیدوارم این مسئله شامل هموطنان بهایی ما هم بشود. آقای روحانی در 3 استان کشور که اقلیت‌ها ساکن هستند، علی‌رغم وعده‌هایی که داده بود، افرادی غیر بومی را به مقام استانداری منصوب کرد. عبدالمحمد زاهدی یکی از کارمندان سابق وزارت کشور به سمت استانداری کردستان انتخاب شد و ما چقدر هموطن کرد و اهل سنت داریم که شایستگی این مقام رو داشتن. جلسه معرفی علی اوست هاشمی به استانداری سیستان و بلوچستان نیز خب نشان داد که در اون منطقه نیز ایشون توجهی ندارن و در استان گلستان، منطقه‌ای که هموطنان عزیز ترکمن سنی ساکن اونجا هستند، یک آقای غیر ترکمن، حسن صادقلو، به استانداری برگزیده شد. گفته بودن قبلا در هر 3 استان و جاهایی که سنی ها اقلیت بزرگی هستند یا اکثریت رو دارن، از مردم اهل سنت و مردم اون منطقه مسئولان بلندپایه استان انتخاب بشن. خبری که منو خیلی متاثر کرد و دیدم این بود که روزنامه نشاط که همه ما منتظر ظهور مجددش بودیم و به گفته کارکنانش 3 ماهه هر روز روزنامه رو منتشر میکنن بین خودشون، انگار روزنامه قرار روی بساط روزنامه فروشی ها بره، عملا متوقف شده و این به خاطر تصمیم عدلیه مبارکه ولی فقیه هست. وزارت ارشاد هم از خودش سلب مسئولیت میکنه، میگه مسئله به ما ربطی نداره، ولی قرار بود هم روزنامه آقای کربازچی و هم روزنامه نشاط آقای عزیزیانفر و همینطور آقای ماشاءالله شمس الواعظین که دیرگاهی است از قلم زیبا و تحلیلگرانش محروم هستیم و از صداش گاهی ماشاءالله شمس الواعظین با من در برنامه‌های تلویزیون عربی ظاهر می‌شد، او از ایران و من از انگلیس و با
متاسفانه دیرگاهی است که صدای او رو هم نمیشنویم. ممنوع صدا، ممنوع تصویر و ممنوع القلم، اینها از ویژگی های رژیم جمهوری اسلامی است که همه جور شما رو جنس ممنوع اعلام میکنه. شبکه های اجتماعی شمارشون توسط سپاه دستگیر شد. وقتی خب میگن بیش از 20 نفر از فعالان مجازی و شبکه های اجتماعی رو از مدتی پیش بازداشت کردن. کلمه گزارش کرده سازمان اطلاعات سپاه این افراد را در تهران و شهرستان را بازداشت کرده. سازمان اطلاعات سپاه قرار بود با توطئه‌های بیگانه با اینا برخورد بکنه، ولی آقای حسین طائب فکر دیگری دارد و به دستور ولی فقیه در صدد خفه کردن همه صداهایی است که اینجا و آنجا به آزادگی برخواسته است. بیشتر بازداشت شدگان دانشجو و جوان هستند و جرمی نکردند جز اینکه به اراده مردم آنچه را در دل داشتن و در دل مردم بازگو کردن. دستاوردهای دولت نهم و دهم آقای احمدی‌نژاد به خصوص در زمینه رسانه‌ها و مطبوعات خیلی بزرگ بوده، از جمله 35 روزنامه و هفته نامه توقیف شده، ماهنامه و فصلنامه و اینا همه جزو توقیف شده ها بوده، لغو مجوز 11 نشریه و یک خبرگزاری، 106 تذکر کتبی به رسانه ها. در دولت 11 هم چه بر سر مطبوعات اومد. روزنامه نشاط رو کمی الان خدمت رو عرض کردم، روزنامه ای که آقای ماشاءالله شمس الوائزین منتشر میکرد، چند ماه پیش به خاطر مقاله‌ای که در آن اصول اسلام زیر سوال رفته بود و از رهبر ایران انتقاد کرده بود مجدداً توقیف شد. این چند ماهه همه ما خوشحال بودیم که منتشر میشه. آقای شمس الوائزین گفته در پی تصمیم قوه قضاییه این روزنامه را پیش از انتشار فعالیت متوقف کرده. او توضیح داده که با اعلام رسمی شروع فعالیت این روزنامه، دادیار دادسرای رسانه‌ای در نامه به وزارت فرهنگ و ارشاد به دادنامه استناد کرده که طبق آن انتشار روزنامه نشاط با مشکل حقوقی روبروز. آقای شمس الوائزین به نوعی تلویحا گفته ماجرا از جای دیگر آب می‌خورد و این حکایت نیست، ولی قانونا ما باید روزنامه رو منتشر میکردیم. خبر دیگری که دردناک از وطن ما، وزیر کشور جمهوری اسلامی آقای فضلی اعلام کرده که 2.5 برابر تعداد زنان معتاد افزایش یافته. خبرگزاری مهرز عبدالرضا رحمانی فضلی گفته که بیش از 5% زنان ایرانی اعتیاد داشتند، اما این آمار در 1.5 سال گذشته به 7.5% رسیده و این اعتیاد وحشتناک، این اعتیاد لجام گسیخته که شماری از فرزندان جوان، نسل جوان ما رو مبتلا کرده، به خاطر اینه که در دولتی زندگی میکنن که دلسوزی به حال جوانان ندارن و رهبرانش نگران اینن که فرزندان حزب الله در لبنان چگونه روزگار میگذرانن، نه فرزندان کوروش در ایران زمین. یک آقای کرزای پیشنهادی داده بودن که انتخابات ریاست جمهوری به تأخیر بیفته. آقای کرزای این روزها بازی عجیب و غریبی رو داره میکنه. از یک سو اون پیمان امنیتشون با امریکا که تکلیف نیروهای امریکایی رو بعد از 2014 مشخص میکنه، در لوی جرگه بزرگ تصویب شد و اونا خواستن آقای کرزای تا پایان سال جاری میلادی این رو امضا کنه. آقای کرزای میگه نه، بگذاریم برای رئیس جمهوری بعدی، 5 ماه دیگه. و آمریکایی‌ها میگن اگر این قرارداد تصویب نشه، یک طرفه ما میریم و افغانستان رو با همه مشکلاتش تنها خواهیم گذاشت. دیدیم امریکا از عراق هم رفت، عراق هم با مشکلاتش موند، ولی در پس پرده هنوز امریکا حضور داره. غیر از 2500 دیپلمات و نظامی و غیره در بغداد، در جاهای دیگه عراق هم حضور امریکا همچنان هست. لابد آقای مالکی در تهران باید به سوالهای ولی فقیه پاسخ بگه. حالا نمیدونم این دفعه کرواتشون رو باز میکنن یا نه. و آقای کرزای به هر حال گفتن که بر اساس، میدونه که خودش بر اساس قانون اساسی نمیتونه دوباره رئیس جمهوری بشه، ولی عقب انداختن میتونه مقدمه یک بازیایی باشه برای اینکه اون وقت یه دفعه دست در قانون هم ببریم و خیلی کارهای دیگه. خانم مرضیه افخم سخنگوی وزارت خارجه جمهوری اسلامی گفته جمهوری اسلامی با قرارداد
نظامی امنیتی بین ایران و ایالات متحده مخالفه و بعد گفته که امضای این تفاهمنامه یک موضوع داخلی در افغانستان است. خب پس چرا ابراز مخالفت میکنیم؟ اینا همه مسائل عجیب غریبی است. ناوی پیلای، بانوی نازنین هندی تباری که در رابطه با جنایات علیه بشریت در سازمان ملل جایگاه ویژه‌ای داره و همیشه علیه دیکتاتورا به پا خواسته، اسد رو به جنایت علیه بشریت متهم کرد. او در ژنو گفت هیئت تحقیقات سازمان ملل در تحقیقات گسترده خود شاهد انبوهی از دلایل بوده که حاکی از ارتکاب جنایت بسیار وخیم جنگی توسط رژیم اسد علیه مردم سوریه بود. خانم پیلای مسئولیت این جنایات را متوجه بالاترین مقامات سوریه از جمله شخص آقای بشار اسد کرد و گفت شورشیان نیز مرتکب جنایاتی شده. مهستان بختیاری گزارشگر ما در ترکیه در زمینه این موضوع و مسائل سوریه گزارشی داره که توجه شما را به اون جلب می‌کنه. یکی از آثار طولانی شدن بحران سوریه ایجاد صفنگی‌های جدید در میان گروه‌ها احزاب و اپوزیسیون سوریه هستش. صفنگی‌هایی که تا به الان دست کم اونطور که به نظر میرسه نه تنها کمکی به حل بحران سوریه نکرده، بلکه موجب پیچیده‌تر شدن مشکل سوریه شده و یا حتی بعضاً در خارج از سوریه موجب نگرانی برخی از کشورهای همسایه شده. در همین ارتباط ما شاهد بودیم که در ماه نوامبر گذشته حزب اتحاد دموکراتیک کردستان سوریه خبر از ایجاد یک منطقه خودگردان کردی در سوریه رو داد. هنوز یک ماهی از اعلان این خبر نگذشته که بلافاصله در یک خبر تازه تر آقای صالح مسلم رهبر این حزب روز دوشنبه اعلام کرد که کردهای سوریه خواستار ایجاد یک سیستم فدرال در سوریه هستند. گویا در این ارتباط گروه های کردی در حال تهیه و تنظیم یک پیشنویس قانون اساسی هم هستن و قرار شده که مناطق کردنشین سوریه به سه استان تقسیم بشه. اما این مسئله از کجا ناشی میشه؟ خود آقای صالح مسلم در اظهارات قبلی خودش عنوان میکنه که این موضوع تازه‌ای نیست، بلکه فکر ایجاد چنین تشکیلاتی به سال 2007 برمیگرده. دلیل اون هم اینطور عنوان میکنه که به هر حال برای حل و فصل بهتر امور مناطق کردی و ارائه بهتر خدمات به مردم نیاز به یک همچین تشکیلاتی هستش. اما یک نکته برای این اظهار نظر در خور توجه هستش و اون همزمانی اعلان این خبر با اعلان خبر تشکیل دولت موقت از سوی ائتلاف ملی سوریه هستش که بلافاصله ساعتی پس از اینکه ائتلاف ملی سوریه اعلام کرد که دولت موقت تشکیل میده، گروه های کردی این خبر رسمی رو هم در مورد تشکیل یک حکومت خودگردان در مناطق کردنشین اعلام کردن. اما مسئله اینجا هستش که تا چه اندازه به هر حال این موضوع بتونه واقعیت پیدا بکنه و عینیت داشته باشه، مسئله فراتر از این هست که این مسئله طرح این مسئله نه تنها در میان اپوزیسیون سوریه چندان با استقبال روبرو نشده، بلکه خارج از سوریه نیز چندان استقبالی از اون نشده، از جمله از طرف اقلیم کردستان عراق و شخص آقای مسعود بارزانی که حتی نسبت به این موضوع انتقاد داشت، حتی دولت ترکیه که بسیار نگران هستش از طرح چنین مسئله ای. اما با همه این اوصاف احزاب کردی به ویژه حزب اتحاد دموکراتیک کردستان و خود آقای صالح مسلم بارها اعلام کردن که اونها گروه جدایی طلب نیستن و خواستار جدایی از سوریه نیستن و همواره بر تمامیت ارضی سوریه و حفظ و یکپارچگی سوریه تاکید کردن. با این همه حال باید دید خود گروه های کردی که اتفاقا اعلام کردن که در کنفرانس ژنو دو هم شرکت میکنن تا چه اندازه میتونن تاثیرگذار باشن بر گره کور فعلی مشکل سوریه، به ویژه با رویکرد جدیدشون که همونطور که گفتیم نه تنها در داخل سوریه استقبالی از اون نشد، بلکه به نظر نمیرسه که در خارج از سوریه با اقبال چندانی هم روبرو بشه. با سپاس از مهستان بختیاری و گزارش مشروع و کاملش در مورد سوریه و همینطور مسائلی که در مرز میگذره. آقای نجیب میقاتی نخست وزیر مستعفی لبنان که همچنان به علت اینکه تمام سلام نتونسته کابینه رو تشکیل بده دولت رو اداره میکنه، اشاره کرد که
در پی درگیری های اخیر در شهر ترابلوس 6 ماه یک منطقه نظامی اعلام خواهد کرد. این اولا نشون میده که احتمالاً آقای میقاتی هنوز است و مشکل حزب الله برطرف نخواهد شد. در ترابلوس میدونید علوی های ساکن هستند و اکثریت با سنی هاست. علوی ها بیشتر ارتباط با سوریه دارن، به ویژه حزب دموکرات که در اونجا هست و در جنایت های علیه مردم سنی نقش داشته. رئیسش و پسرش در بمبگذاری که یکی از مساجد بزرگ ترابلوس رو ویران کرد و باعث کشته شدن نزدیک 50 نفر شد، گفته شده دست داشتن. و آقای میقاتی گفته که بعد از نشست امنیتی که در کاخ بعبدا با رئیس جمهوری داشتن، گفتن این منطقه تحت فرماندهی ارتش خواهد بود. عملا لبنان رو مجروح کرده حزب الله، متوقف کرده، فلج کرده و رژیم جمهوری اسلامی. سوریه هم که کار خودشو داره و درگیری هایی تا اونجا صورت گرفته، تا حالا ده ها کشته داشته و شهر رو ویران کرده. آدم دوباره برمیگرده به قبل از قرارداد طائف و لبنان ویران. سوریه رو ویران کرد، بشار حال نوبت لبنان. شمشیر مبین چادری معاون ریاست حزب ملی بنگلادش هم اعلام کرده اعضای این حزب انتخابات عمومی رو در 5 ژانویه تحریم میکنه. مخالفان دولت در شرایط فعلی نامزد شرکت در انتخابات نمیشن. در اونجا هم میدونید که یک درگیری سنتی و قدیمی بین شیخ حسینه، دختر بنیانگذار بنگلادش، شیخ مجیب الرحمن که خودش هم کشته شد، و خالد ضیا، بیوه جنرال ضیا، دیکتاتور پیشین بنگلادش وجود داره و هرگاه انتخابات میشه دو دسته به جان هم میفتن. با این همه بذر دموکراسی رو که بریتانیا در اونجا گذاشت در بنگلادش و در هند و تا حدی در پاکستان همچنان وجود داره. به هر حال شرایط گاهی بسیار عجیب غریبه در پاکستان، ولی انتخابات میشه، نخست وزیر میاد و نخست وزیر میره. در اوکراین اوضاع خیلی بدجوره، برای اینکه رئیس جمهور اوکراین زیر فشار روس‌ها نمیخواهد این پیوستگی با اتحادیه اروپا رو تحکیم کنه. مردم نمیخوان، وضع بده، وضع اقتصادی آشفته است. چند روز پیش یکی از رهبران اپوزیسیون در برنامه هارتاک بی بی سی اوضاع رو تشریح کرد که مردم میخواهند جزئی از اروپا باشند. آقای مقام های کیف از امضای توافقنامه همکاری تجاری و عضویت با اتحادیه اروپا سر باز زدن و آقای نیکلای آزاروف نخست وزیر گفته که وضعیت حاکم بر کشور غیر قابل کنترل است. آزاروف در دیدار با سفرهای آمریکا و اتحادیه اروپا در کیف گفته معترضان به دنبال متشنش کردن پارلمان اوکراین موسوم به رادا هستند. سیر حوادث در اوکراین به گونه پیش رفته که از کنترل دولت خارج شده. به گفته اگه بخوام دقیق تر بگم، وضعیت در کنترل نیروهای سیاسی خاصی است. صحنه درگیری بین آمریکا و روسیه. روسهایی که میخوان اقتدار و دوران سرفرازی و اعمال حاکمیت خود بر کشورهای تابعه رو بار دیگر تجدید کنند. جالب، پارلمان سومالی، کشوری که چند پاره شد و در حال جنگ، با وجود 15 ماه تلاش نخست وزیر برای برقراری ثبات، او رو برکنار کرد. پارلمان سومالی پس از اون که آقای عبدی فرح شریدون نخست وزیر پس از 15 ماه موفق به برقراری ثبات کامل نشد، او رو کنار زد. و خبر دیگری که جالب بود برای من، مانور مشترک نظامی روسیه و آمریکا. جالبه، منابع نظامی روسیه گفتن یک مانور، یک رزمایش مشترک بزرگ برگزار خواهد شد در ماه جولای آینده و روابط عمومی منطقه نظامی مرکزی روسیه هدف اصلی این رزمایش دو مرحله خواهد بود. پیش از این نیز معاون اول وزیر دفاع روسیه از برگزاری تمرین‌های مشترک نظامی گسترده توسط نیروهای مسلح این کشور در سال آینده میلادی در قالب رزمایش شرق 2014 خبر داده بود. ژنرال آرکادی باخین گفته که بزرگترین تمرین‌های نظامی نیروهای مسلح در سال 2014 در منطقه شرقی روسیه برگزار خواهد شد و هدفش بالا بردن آمادگی‌ها و قدرت رزمی ارتش. یه نکته ای رو من درباره رزمایش‌ها براتون بگم. شاید در هیچ جای دنیا کشوری به اندازه جمهوری اسلامی نباشه که
مرتب رزمایش برگزار میکنه، رزمایش هایی که بسیار از نظر هزینه بالاست و در جاهایی که باید هزینه واقعی بکنن برای آموزش، برای مدرن کردن نیروهای مسلح، فقط اینا صرف این میشه که برن توی خلیج فارس یا در جاهای دیگه نمایش بدن، فیلم بگیرن و شب تلویزیون العالم پخش کنه و ظاهراً باعث ارعاب و ترس همسایگان بشه. قاعدتاً هم بعد از هر رزمایش شاهدیم بلافاصله امارات یا یکی دو کشور دیگه قرارداد نظامی با غرب، با فرانسه، با بریتانیا و آمریکا امضا میکنن. اخیراً روس‌ها هم پاشون باز شد. یادم هست در دهه 70 کویتی‌ها اومدن از روس‌ها تعدادی توپ ضد هوایی خریدن و بعد یه تعدادی نفربر زرهی. سر و صدای عجیبی شد، حتی همسایگان کویت، اون زمان هنوز شورای همکاری خلیج فارس درست نشده بود، اما به هر حال اینا روابطی بسیار نزدیک و تنگاتنگی داشتن، همه در درون شبه جزیره عربی جای گرفتن و خب بزرگترین کشورهای اونجا عربستان سعودی بود. اینه که وقتی کویتی ها قرارداد خرید اسلحه با روسا بستن، معترضین از هر سو به پا خواستن. اون زمان طبیعتاً نمیپذیرفتن. یادم هست یک اتفاق دیگری افتاد، باز همگی رو شگفتی زده کرد. وقتی همه فهمیدن عربستان سعودی در حالی که روابطی با چین کمونیست نداشت و همچنان رژیم تایپه فرموز رو یا چین ملی رو به عنوان دولت قانونی چین به رسمیت میشناخت، موشک‌های بالستیکی دوربرد از چین خریداری کرده که میتواند مسافت 3 تا 4 هزار کیلومتر رو طی کنه. اون زمان بحبوحه جنگ ایران و عراق بود. با آمریکایی‌ها اینو زیر سوال بردن، چطور متحد ما سعودی چنین کاری کرده؟ و بعدها نشون دادن در بزنگاه‌های سعودی ها سیاست‌هایی در پیش گرفتن که کاملا متغایر با سیاست‌های آمریکا بود. یه نکته رو هم اضافه کنم، حرفایی که آقای الولید بن طلال عنوان کرده بود در رابطه با اینکه اگر اسرائیل به ایران حمله بکنه عرب‌ها و سنی‌ها استقبال می‌کنن، باعث آزردگی و شاید واکنش مقامات سعودی شد. این نوع حرفا چون به هر حال الولید بن طلال برادرزاده پادشاه است، واکنش ایجاد می‌کنه. این نکته هم براتون بگم راجب خود امیر طلال. امیر طلال یکی از روشنفکرترین شاهزادگان سعودی است. در زمانی که ملک سعود پادشاه عربستان سعودی بود و روابط با عبدالناصر بسیار تیره شده بود، امیر طلال بن عبدالعزیز به قاهره رفت و در اونجا شورای امیران آزاده رو تشکیل داد. نکته جالبی ها، افسران آزاد بودن، گروه های درست می شدن در کشور عربی، ایشون اومد امیران آزاده رو درست کرد و سر مخالفت برداشت. ولی زمانی که ملک فیصل به پادشاهی رسید، برادر رو برگردان معزز و مکرم و او به سعودی آمد و هر از گاهی با مصاحبه هایش نشون می داد که ذهن روشن و آگاهی داره. و جالب اینه که با امیر عبدالله وقت و ملک عبدالله پادشاه فهری خیلی روابط تنگاتنگ و نزدیکی دارن این دو برادر و گهگاه حرفای پادشاه را از دهان او میشنویم. این مسئله در مورد پسر او که یکی از ثروتمندترین مردان جهان است، دیزنی اروپا رو داره، هتل های متعدد، چند شبکه تلویزیونی، البته صادق نیست. خب بار دیگر بنده آمدم و اخبار و ماورای خبر رو به اطلاعتون رسوندم. در انتظار اون هستیم که آن سوی خبر رو به زودی در شکل تازه و مورد توجهتون مشاهده کنید. من علیرضا نوری‌زاده همه شما را به پروردگار بزرگ می سپارم.